بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زن در اسلام در خدمتان می باشم. در نشست گذشته مسائلی پیرامون تشکیل خانواده در اسلام، مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد و عنوان شد بر این که ازدواج در دین مبین اسلام یک امر بسیار مهمی می باشد و یک سری قوانینی در قرآن و در سنت در این مورد ایجاد شده است به عنوان در واقع حقوق این ازدواج و یا شرط و شروطی که بایستی رعایت شوند در این ازدواج. اولین بحثی که در واقع بایستی به اون اشاره داشته باشیم در مورد امر ازدواج که در واقع اصل و اساس تشکیل یک خانواده می باشد، این است که از حقوق زنان در اسلام این است که یک زن همچون یک مرد این حق مسلم و شرعی او که ازدواج کند. یعنی یک زن در دین مبین اسلام حق شرعیش این است که ازدواج کند و برای خودش یک زوجی اختیار کند. اینجاست که یک بحثی داریم در همین مسئله ازدواج، بحث اختیار. بحث این است که یک مرد چگونه یک زنی برای خودش انتخاب و اختیار کند. آیا همین انتخاب فقط مختص یک مرد می باشد و یا اینکه در مقابل باز هم به همان گونه که یک مرد در واقع در مورد اختیار همسر خودش دنبال یک سری اوصاف خصوصیاتی می باشد و یک سری در واقع خصوصیاتی می طلبد که در نهایت این مرد ازدواج کند. به همان گونه که دین مبین اسلام حق انتخاب به یک مرد می دهد، به همان صورت هم حق انتخاب به یک زن می دهد و به این نتیجه می رسیم برای اینکه اساس این موضوع که انتخاب و اختیار همسر باشد برای هر دو طرف، برای هر دو قشر به صورت مساوی در دین مبین اسلام مطرح است. مورد دوم، اون چیزی که در واقع ابتدای ازدواج و یا اینکه در مرحله ما قبل از ازدواج که به عنوان مرحله خواستگاری و الی آخره می باشد، اینجاست که دین مبین اسلام این اجازه داده است و به لحاظ شرعی مشروع می باشد که یک مرد در واقع انتخاب خودش، همسر آینده خودش او را ببیند و این دیدن و این مشاهده کردن در واقع به عنوان یک امر شرعی می باشد. حال آیا این مشاهده و یا این که دین مبین اسلام زمانی که برای یک مرد این اجازه داده است که در واقع الان که به مرحله خواستگاری رسیده است و مقدمات ازدواج هم فراهم شده است که به یک مرد اجازه داده است که این زن را ببیند، آیا این زن و یا همان دختر این اجازه را دارد و یا دین مبین اسلام این اجازه از او سلب کرده است؟ توجه بفرمایید، اینجاست که به همان گونه که این حق برای همان خواستگار مرد داده است، این حق هم یکی از حقوق همان دختران و یا زنان می باشد. برای اینکه به همان گونه که یک پسر دنبال رؤیت یک دختر می باشد که در نهایت او را بپسندد و یا خیر، باز هم همین حق در اختیار همان دختر و یا همان زن
قرار داده شده است، به همان صورت و به همان اندازه. و در واقع اینجاست که در نهایت تصمیم گیری از آن اوست. پس این مورد دوم. مورد سوم، تمام روایت هایی که در این زمینه شاهد اون هستیم، تمام این روایت ها که در این زمینه در مورد رؤیت و انتخاب و اختیار و الی آخره آمده است، این روایت ها منطبق است بر هر دو قشر زن و مرد می باشد. مورد چهارم که بایستی در امر ازدواج که مقدمه تشکیل یک خانواده می باشد بایستی رعایت شود و اینجاست که این حقی است از حقوق زنان می باشد و این حقی است که اسلام به قشر زنان داده است و در اختیار اونها قرار داد. هیچ احدی نمیتواند این حق از زنان چه سلب کنند و اون این است که در واقع کسی نمیتواند به لحاظ شرعی یک دختری و یا یک زنی به اجبار به ازدواج کسی درآورد. توجه بفرمایید. حال ممکن است سوالی مطرح شود که اون چیزی که مشاهده می شود و اون چیزی که مشاهده می شود در گوشه و کنار این کشورهای جهان اسلام برخلاف اون چیزی که الان گفته می شود. پس دو امر مهم داریم. یک امر مهمی داریم که در قرآن و سنت بیان شده است، یک امری که دین مبین اسلام اون را در اسلام به عنوان حقوق زنان را روایت کرده و اون فرمایشاتی که رسول الله علیه الصلاة والسلام در مورد حقوق زنان در این زمینه و زمینه های مختلف فرمایشاتی دادند. این یک جانب قضیه. جانب قضیه دوم این است که یک سری قوانینی هست، قوانین وضعی می باشد که در واقع تابع آداب و رسوم می باشند. پس اینجاست که زمانی این آداب و رسوم از دیدگاه اسلام مباح می باشند، از دیدگاه اسلام مشروع می باشند که این آداب و رسوم طبق قرآن و سنت باشند. اما اگر این آداب و رسومی که در یک جامعه در اونجا اعمال می شود صورت می گیرد چنان که با قرآن و سنت در تضاد باشند، مخالف باشند، پس اینجاست که این آداب و رسوم غلطی می باشد. الان در بعضی از کشورهای اسلامی به عنوان مثال در اونجا قشر زنان به طور عموم حق انتخاب ندارند، یعنی حق انتخاب از اونها سلب شده است. این پدر است، این مادر است، این برادر است، این عمو است و الی آخره. این افرادی هستند که تصمیم میگیرند. این افرادی هستند که در واقع سرنوشت این دختر و یا زن چه تعیین میکنند، یعنی این که همسر آینده اونها انتخاب میکنند. خب الان از دو را خارج نیست، یا این که این دختر و یا زن در واقع با انتخاب پدر و عمو مادر و الی آخره یا این که موافق باشد، مورد پسندش باشد که هیچ مشکلی نیست. اما چنان که این انتخابی که برای او شده و همسر آینده او تعیین شده، اینجاست که چنان که این دختر و یا زن اون را نپذیرد، اون را قبول نکند، اینجاست که دین مبین اسلام این حق به این دختر و یا زن میدهد. توجه فرمایید. این همان حق مهمی است از حقوق اسلام برای زنان می باشد. اینجاست که هیچ احدی نمیتواند و اگرچه حتی پدر باشد نمیتواند دختر خودش را بالاجبار به ازدواج کسی درآورد که در واقع لایق و شایسته این دختر نباشد. و اینجاست که یک زن و یک دختر میتواند در واقع منتقد باشد. البته این هم بایستی عنوان کرد که یک پدر و یا یک ولی، هر کسی که باشد ولی یک دختر، اینجاست که بنا به شناختی که دارد،
بنا به تجربه‌ای که دارد، بنا به خبره‌ای که دارد، اینجاست که بایستی که با همان دختر و یا همون زن که تحت کفالت و سرپرستیش می باشد، اینکه در این مورد مشورتی کند، با او وارد مشورت شود، از او در واقع به او پیشنهاد دهد و در نهایت ببیند که چه جوابی میدهد، پاسخ او چه چیزی می باشد. اینجاست که یک ولی می تواند دختر خودش را چنان که در واقع تشخیص می دهد که این دختر نمی تواند برای خودش در واقع خصیصه های قرار دهد و همسر آیندهش انتخاب کند، اینجاست که یک ولی بایستی به این دختر کمک کند، راهنمایی کند، ارشاد کند که انتخاب چه صحیحی و به جایی داشته باشد. روایتی داریم که دختری نزد رسول الله علیه الصلاة والسلام جاءت فتاة الى النبي علیه الصلاة والسلام فقالت ان ابي زوجني ابن اخي لیرفع بی خسیسته. یک همونطوری که در روایت آمده جاءت فتاتون، یعنی اینکه دختری و یا زنی خدمت رسول الله علیه الصلاة والسلام مشرف شد. اینجاست گفت یا رسول الله، پدرم منو به ازدواج پسر برادر خودش، یعنی پسر عموی من، به ازدواج پسر عمویم در آورد. توجه بفرمایید، دختری نزد رسول الله علیه الصلاة والسلام مشرف شد و در اونجا در واقع از این انتخاب و این خواستگاری و این امر ناراض بود، رضایتی نداشت و احساس کرده که ظلم و ستمی به او وارد شده. خدمت پیامبر علیه الصلاة والسلام مشرف شد و اینجاست که گفت که ان ابی زوجنی ابن اخی، این که پدرم مرا به ازدواج پسر برادرش در آورد، لیرفع بی خسیسته. حال چرا مرا به ازدواج پسر برادرش که پسر عموی من می باشد به ازدواج اون در آورد؟ اینجاست که لیرفع بی خسیسته، تا اینکه در واقع شرمنده برادرش نباشد. توجه فرمایید، تا اینکه در واقع شرمنده اون نشود و خودش را در واقع نزد او چه، یعنی این که بخواد ثابت کند که بله من برادرم دوست دارم و الی آخره. حال مراد و مقصود این دختر اینجاست که یعنی این که پدر خودش در واقع احساس و شعور و یا انتخاب او نادیده گرفته. در نهایت رسول الله علیه الصلاة والسلام حق به این دختر میدهد و چنین فرمایش میدهد که بله انتخاب از آن دختر می باشد، نه اینکه بالاجبار در واقع یک پدری بیاید و دختر خودش را به ازدواج شخص دیگری درآورد. پس این توجه فرمایید که یک حقی از حقوق مهمی است که دین مبین اسلام در اختیار دخترها قرار داده است و این حق بسیار مهمی است که همان انتخاب و یا اختیار یک همسر می باشد. پس اینجاست که دین مبین اسلام به این موارد به حقوق زنان اهمیت زیادی داده است، به همان گونه که یک پسر حق انتخاب و اختیار دارد، به همان اندازه همچه یک دختر حق انتخاب و اختیار چه همسر آینده خودش دارد و یک پدر و یا یک ولی به طور عموم نمیتوانند ازدواج بر دختر خودشان چه تحمیل کنند. مورد دوم اینجاست که بایستی بون هم اشاره کرد. رسول الله علیه الصلاة والسلام در یک روایتی بسیار جالب و شیوا میفرمایند که اذا جاءكم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه. اینجاست که رسول الله علیه الصلاة والسلام معیارها در ازدواج مشخص فرمودند. اذا جاءكم من ترضون دینه، پس اینجاست که ملاک و معیار در ازدواج
در انتخاب از شرطهای مهم که بایستی رعایت شوند این است که رعایت چه؟ دین، یعنی به شخص دیندار بایستی توجه کرد و همچنین شخصی که از اخلاق زیبا و نیکو برخوردار باشد. و در مورد اخلاق، بحث دین در دین مبین اسلام، در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی به طور مفصل در واقع چه شرح داده شده است. در مورد اخلاق به عنوان مثال ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها در مورد سرور بشریت علیه الصلاة و السلام می‌فرمایند کان خلقه القرآن. پس اخلاق در دین مبین اسلام یک امر بسیار مهمی است و ام عایشه در اینجا می‌فرمایند که اخلاق پیامبر علیه الصلاة و السلام اخلاق قرآنی است. پس اینجاست که زمانی که فرمایش نبوی این به این معناست که زمانی که یک خواستگاری بیاید بایستی همین دو خصیصه مهم دین و اخلاق بایستی در نظر بگیرید. حال همین دو خصیصه چه در پسر بایستی یافت شود و چه در دختر. یعنی به همان گونه که یک پسری در واقع دنبال یک دختر دینداری می باشد و دنبال این است که یک دختر با خوش اخلاقی و با اخلاق خوبی و با اخلاق اسلامی در واقع دنبال می کند و از جمله اختیارات و انتخاب و شرط و شروط او برای ازدواج این خصیصه های مهمی باشد، به همان اندازه هم این شریعت اسلامی، دین مبین اسلام، این حق هم به این دختر می دهد که همین صفتها، همین اوصاف هم در همان خواستگار یا همان پسر چه یافت شود. پس توجه بفرمایید که تمام روایت هایی که در این زمینه در مورد انتخاب همسر وارد شده است این است که تطبیق شوند بر همان پسر و یا همان دختر و این یک حق مشروعی است برای دختران همان گونه که حق مشروعی می باشد برای پسران. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.